یو هربکس، چطورید؟ حالتون چطوره؟ خیلی شاکرم. محمد فالن هستم. خوشحالم که دوباره مزاحمتون شدم و اینکه ویدیوی امروز بچه‌ها در مورد هیپ خار مادر 117، یعنی از بهترین هیپ فایرهای ممکن گیمه. از اول بازی، از اولین سیزن بازی تا الان، واقعا میگم هنوز که هنوز هیپش فوق‌العاده است. هیپ فایر فوق‌العاده ای داره. هیپ فایرش یعنی نامیه. یه گیم پلی گذاشتم در مورد هیپ فایرش، هم گیم پلی تقریبا همه جور میشه گفت آموزشه. هیپ فایرش خیلی خوبه بچه‌ها. تهش هم لوداتشو میذارم، برید ببینید، عشق کنید با هیپ فایرش. و دیگه همین دیگه، زیاد حرف نزنم، برو بریم برای ویدیوی طوفانی. من نیومدم الکی گیر بدم، نه فقط میخوام شما چند دقیقه بدین به من وقت و بشنوین حرف دلمو با دید برتر که چه جوری ضعف رپ فرصو میشه حل کرد. خیلی ساده است با نبودن چش تو هم چشمی و محدودیت ها میشه تو رپ خیلی کارا رو کرد، ولی معروفه حسودش ترجیح میده غرق شن یا بسوزن کشتیات. فرهنگشو نداره با کسی خوب شه، چون خودش هم نمیخواد صلح و صحبت. جو گرگم بیشتر اون شبی خوکه، چون میخواد فقط خیکه باشه پر و پرتر. اون مهر از کارش فقط شبی خونه، چیز جدیدی نی. اگه یه رو تو رو دور زد مهم نی، رایم یا که معنی جوشه. فقط مهم اینی که داستان بشه گنگ و گنگتر. حالا مردمو ببین چقدر جاهلن، مو دارن ولی میگیرن یه سر فازه کرد. اینا فقط برخورد میکنن تعصبی تو این بازی، در کل دیگه جا تعجب نی. اینجا همه حسرت میخورن از دم، تو فکر پیش رفتن ولی با پس رفت. اینا فقط دکور رپ و هیپ هاپن، نمیشه بگه چت مخ یه حرف و 20 بار زد. ایلومیناتی کار میدن با کون بازی حال میکنن، و اینجوری حاجی حال میشن پول کافی باز میخورن. کسایی که بی کنن با قول فیل تو آلبومی که فیکس شد داشت یه آدم بی صبح دوباره فیلم یاد واسونی که بیت میخواد ولی خود سیخ داغ کرده تو چونش. کافیه صداش در بیاد اونم بهش بگه خفش و جوجه. آره نسل تو پوچه، کاری نکو کاری کنم فک تو خوچه. هنو برا تو زوده بخوای پیشرفت کنی تو این هیته یه کثیف که هست پر آدم نجس و جون کش. دهنشو دوخته اون آدم تو شکه، الانم تو خودش کل باور رو کشته. راجب الگوش یه جوری دیگه فکر میکن، ولی خب حالا دیگه کاذبه چون پول. بزرگترین هدف خب واسه یه مزدور اون آباده شد پوچ. همه چی پر زد تا الان نفهمی که به نفع کی شرک کرد، به نفع کی رای داد و به نفع کی دست زد. حالا من یه سوال دارم از اونایی که میگن تاثیرگذار بودم واسه این جامعه. مثلا چیو ساختن که بگیم ما آفرین به اینا فرهنگ ساز میگن توی این راه بکر. الانم که چند ساله میگذره از اولی موزیک تو این عرصه، با کلی مشوق با کلی دنگ و فنگ رسیدیم ما به ارشیف. نداریم رفاقت یا چیزی مثل بخشش واسه هم دیگه. 6 تایی ول میدی بعد تو یه دیس بازی ول میشیم، ولی خود تو دیس حاجی ال میدی. باید ما تو این کاری جد میشیم، یه هیپ هاپی خرتینی واسه این را ایستادیم جر میدیم. ایستگاهی زیگزاگی تکنیکی پا بده 20 جاری فیلم میگیم. یادمه چند دفعه خواستم همه با هم متحد باشن، ولی اونا فقط دنبال این بودن به همه پشت کرده باشن. منم بودم ذوق زده داشتم وقتی دیدم فرصت واس منم بتونم تو رپ حرفمو بگم، ولی دیدم گوه زده باش هر کسی که راه رسید و شد رسانه یا پر مدعا. و دیدم حتی از خود شیفتگی بلا نسبت گوه خوردن. و دیدم من از هر چیزی که فکر کنی میتونی ضعف رو تو بشمولی. میبینی حتی وفاداری نی مثل استقلال و پرسپولیس. میبینی که نداره چارچوب و قانون و خط و آزمون، نداره مغزای آروم بشه با شعر و یه داستون. فقط بلدن همو پله کنن، خراب کنن حتی اسم تو رو بخونه. هم دیگه تشنه شدن اینو دیگه توی قصه گمن نمیکنن باشون حال دیگه. دشمن و یا دوستا، از شاگرد تا اوستا، آقایون یا خانوم ها، اینا نمیگیرن باشون فاز. نمیریزن حتی پاشون مایه، حتی با کار خوب باز نمیشن تو دلاشون جا. من سعی داشتم خوب کنم همه رو با هم، ولی تو به خودم اومدم دیدم هدف اصلیم دور شدم. الانم موندم توش خودم، نمیکنه کسی به ما توش کمک. دیدم فقط همکارا با آدمای پس فطرت اینجا جوش خوردن. توش کلن توش کاریه، فقط مگه میشه تو حاشیه نرف. همه میدونن بازی رپ تو ایران لوس بازیه. همه چه که تو یه پول سازی که درست میخواد تو رو تو بازی ببرن. حتی اگه با همه توی این عرصه خود دوست باشی به درک همچین حرکت میزنن سر تو که ندونی چه جوری خوردی. کاری میکنن که نتونی به خوبی تولید کنی. یادت میره که تو همونی که بودی امید یه رو واسه خیلیا، ولی حالو میکنی فقط این حرومی به خوبی دزدی. به خودت رم کن داش میگی چرا کارتون خواب انگار باستر و مادل ساخت. وایبم به هیپ هاپ نه ولی برد
ساده فراماسون باش تو که پول بده به تو سیستم. کسی مثل من فکر نیست که به تو گیر هی بده، ولی فقط اینو به من بگو چطور میشه یه آدم باشه انقدر چطور بی فکر که به خاطر پول روحشو بذاره فروش. نه دستگاهش تو نیشه ارزشو فیلتر کنه جاش بده عروجی خورده مردم جز اساتید شده دست خوش جای دیگه کونه وارونه داد میخواد تلافی کنه هر طور شده سر تله تا بله داشت فیدیکات هستش همه سر آیس گفتی اتحاد در همه مالیدی رفتی تو نمه گاه مغلط پشت مغلط فقط در بده زدی هر دفعه پشت میکروفون نلکی تو موزیک فقط ویولون بلدی به پاسی خودتون نزنی چون میسوزه پاکی گفتو دردی توصیه میکنم اگه سمم بهتر بونی مش خوب نپری برا تو چیتوز موز نخریم نداریم و موجوداتی که اندازه گیری میشم و میکروسکوپ سنمی چون اگه ده داشت بودی تو کت خود داشت خواهی داری بیا یه با جلو روم همینطوری صحبت کن با ببین دیگه تو کی که با تو رپ بلو موزل شد کاش نبودی تو شهرت فکر فرصت بودی محکم رو باد چرا مخاطبت باز باشه بی سواد چون که نمیخوای حتی کوچیکترین ایرادی درو دست کار تو ببین الان بر من بگو مونده کی برات یه دونه ریش تراشه که سیخ سنجاق و کیف لپ تو جیب 50 لیر حتی هیچ کس باد نیست فردا نری پوز بدی با عکس یعنی واقعا شدی آفت بر مخاطب یه لاف زنی که ساده است میگه واس رپ زندان رفت کوک کاردکس آخرم گاف داد بعد لاقل نمیدادی سوتی نمیسوختی تا ما تحت پس فاک رپ که امثال تو توش سمبولا برای کس پول خرج کنن کوران کنن همونایی که طرف داره توی گوسفند شده فقط از کی مارها میشه داناسور واسما چیزی که تو دنبالشی نیست اون فقط دفاع مورگاناست تونی مونتانا بود و دیروز هلگود حالا مولانا کاری ندارم دیگه با تو که دارم با بالا ملاقات چقدر توی توهمی نگیره قفاز ماراتونا چقدر اگه زر بزنی میام بالا سر تو با ماکاروف پام به من میگن نیموش یعنی تنها رپر آینده ساس هیچ کدوم از شما عزگلو نمیکنم آدم حساب چون که شما تنها مردین فقط زدی نافت به کار تو همه چقدر زور بزنی باز نمیرسه خواهیت به ما خوب ندیدی گوش تلخی میزون چسبیده به دود ترکیبی اون ور میری موندن نشی زودتر و هنوز درگیری به چوس بندی و گوست ترسی میبینی منو با بود در میری از اون ور کیری کس تفیدی ولی ما به گنده گوز نمیگین دوستم تو رکون کرد اگه او کرد دیدی خون نمیره من ووتنگ اما تو فوتنگ یعنی کون بودی داری کون تر میشی گوسفندی که گود خریدی مزه چون که میخوای مشتری چیم زور ندیدی تو تشبیه میکنی خودتو به اوس فهمیدی فهمیدی بابا مگه یزیدی یه جماعتی که فقط میخوان چیزی رو بشنون که دلش میخواد دوست ندارن آدمی رو که بختش نگاست ولی خودشون بخت تو میگن و حرفاشون سیاه نمیشه فهمون که واسه مبارزه تو خط مقدم داستان نمیشه هم جنگی هم کنای جنگیدن بمونه پس باید بکشی پشت خط سیشی تا بتونی ادامه بدی چونی جماعت فقط طلبکارن و حتی کوچیکترین کمکی هم بهت نمیکنن از گاهی وقتا باید بی‌مسئولیت باشی یعنی خودشون تا بتونی به بقا ادامه بدی خب بچه اینجا رو دقت کردید انمی با اکو و سیس آدر اومد دو سر من و من چیکار کردم فاصلم با حفظ کردم و تلاش کردم تمام تیرای 117 و صاف رو خودش رو بالا تنش بزنم همینجا به کمک قدرت عجیب غریب ایفایر 117 و یه ذره اون هوشی که لازم داره که فاصله رعایت کنی رو انجام دادم و خیلی ایزی انمی رو زدم گوشاتون رو چیز کنی من که اینجا باستادم قد یه حبس ابدی تو رپم پس در میزنم هوک بی پاچه از لبت خون اگه نکشتمت چون بار اولت بود هوک به سیمان زدم و پود شد باید باز خمار با ما باشی در به در پول بی پاچه از لبت خون اگه نکشتمت چون بار اولت بود. خب بچه اینجا دقت کنید لیس خوردم بعد ریلود کردم این یه موومنت خیلی خوبه اسلاید بزنید ریلود کنید بهترین موومنتیه وقتی دمیج میشید از عقب یا جلو و سریع میخواید بپیچید بهترین موومنت از نظر من همینه که یه اسلاید بزنید ریلود کنید میمونم تشمن همه میدونم برقم نمیری بیرونم مرزم به پشمم دیوونت کردم اونا که دستامو گرفتن خوب میدونن گرمم حتی طرفدارای داد پیشتون تو دیروزم غرقن از همون فیرو میخونن اتفاقا خیلی شبیه همون فیروزم هستن اینا سیمایین که به فیوزم بستن و خیلی وقت من میدونم غرق میزنم بوک میپاچه از لبت خون اگه نکشتمت چون بار اولت بود هوک به سیمان زدم و بود
پوچ شد باید باز قمار با ما باشی در به در پول میپاچه از لبت خون اگه نکشتم چون بار اولت بود یه لیوان زدم و تو باز قمار با ما باید باشی در به در پول انقدر دورم شلوغه انگار تو شب کریسمسم همه شدم محو تریپ بگم همه دیریب زنن منم دیریب زنم میریم فشم رو نیمکتم میشینم و دیریم فقط وقتی میریم محل شیریم فقط میزنن و بای پیرن چار خوله یه لش دستمال سر رو میبندن تو دست بعدش بیری دنس از شهر تیم میشیم میریم غرب میریم شهر درس میدیم رپ به هم دیگه کپ میدیم قرض میدیم رپ به کار خوبی رو دستمون مثل سیکسم رئیسم به گولا خاتون بگو بیسن مافیای ما نمیشه پلم به هیچ وجه منم هیچ وقت نمیزنم پلو فیس. خب بچه من این کلیپ رو درست کردم، فقط نگاه کنید ببینید که چجوری هیپ 117 جلوی همه چی جوابه. یعنی یه پیپ فایر وحشی داره 117، یه لودات درست توش بندازید فوق‌العاده میشه. و اینکه اگه اسکین لجند دارید حتما یوز کنید لجند ملتداون، چون لجند باگه دیگه. همین دیگه، لوداتش هم آخر ویدیو میذارم. اگه خوشتون اومد لایک و سابسکرایب فراموش نشه.